Pancake. خروجش هم نمیشه داشت داره شهر رو طورت بیزه فقط میتونه Ele botar assim.
7000 8000 شروع میشه. یه جا برج 2 بوده، یه جا برج 2 بوده، اشتباه نکنم. یه جا تاریخ برج 2 بوده. ولی از این طرف آقای همین نک خدمت بی‌مناقت رو کنسل کردم.
60 سالی میشه تو هم نمی‌دونی.